بسیار خرسند هستم که در کنار شما عزیزان هستم با ویژگی های خانواده قرآنی و امروز انشالله در برنامه خود اهداف تربیت به بحث و گفتگو میگیریم با افتخار. بار دیگر آقای دکتر صداقت در کنار ما هستند، کارشناس و آگاه امور دینی و مشاور مسائل خانواده، که انشالله که امروز بتانیم از صحبت های ارزشمند ایشان بهره کافی را ببریم. آقای دکتر سلام و عرض ادب محضر شما. بنده هم خدمت شما و همینطور همکاران محترمتون و بینندگان عزیز عرض سلام و ادب دارم برای همه شما و همه بینندگان عزیز. آرزوی توفیق و سربلندی دارم، انشاءالله موفق. تشکر میکنم، بنده و سلامت باشین. زنده پیرو مباحثی که در رابطه با خانواده قرآنی داریم و فکر میکنم که هر جلسه در روزهای چهارشنبه موضوع بسیار مبتلا به و در عین حال مورد نیاز و لزوم جامعه را با بحث گرفتیم، تا انشالله که خانواده های عزیز با معارف دینی و الگوهای قرآنی آشنایی هرچه بیشتر داشته باشند و با تبیین هرچه بیشتر این مؤلفه ها در زندگی بتونن انشالله او سعادت کافی را از آن خود کنن. آقای دکتر، امروز صحبت ما در رابطه با اهداف تربیت هست. شاید خیلی ها بگن خب تربیت موضوع سختی برای ما نیست و من همین اکنون هم دارم فرزند خود تربیت میتونم و با آموزه هایی که لازم هست در خانواده باشه و رو آشنا میکنم. اما نگاه دین مبین اسلام و قرآن کریم نسبت به مسئله تربیت نگاهی است توأم با ارزش، نگاهی گرانبها، که اگر ما بتونیم بر اساس او چیزی که قرآن برای ما بیان فرموده او تربیت واقعی را و اهدافش را بررسی کنیم و فهم صحیحی داشته باشیم، انشاءالله که مسئله خانواده قرآنی میتونه موضوع غالب جامعه ما باشه. شما بفرمایید که تربیت به چه معنا میتونه باشه و چه تعبیر و تفسیری نسبت به این مسئله و اهدافش وجود داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی رسوله محمد و آله و صحبه المنتجبین. یک معنای تربیت هست که در کل گفتن تربیت یعنی شکوفو ساختن و به فعلیت رساندن استعدادهایی که در وجود انسان وجود دارد. خداوند منان این استعدادها را در نهاد بشر گذاشته و مربی میخواهد این استعدادها را به فعلیت برساند. بنابراین اهداف تربیت هم با توجه به این نکته‌ای که عرض کردم جدای از اهداف خلقت انسان که خداوند منان چرا انسان آفریده نیست. یعنی اهداف تربیت همون اهداف خلقت به حساب میاد. وقتی ما گفتیم تربیت عبارت است از این که ما استعدادهایی که در وجود انسان وجود داره شکوفا بکنیم و این استعدادها رو ما وقتی بشناسیم به سمت شکوفا شدنش برسیم، در نتیجه رسیدیم به همون جایی که خداوند برای هدف خلقت انسان را همون دانسته. بله. شما میدونید که خداوند منان در قرآن کریم وقتی که هدف خلقت انس و جن بیان میکنه که مشهور هم است این آیه مبارکه، فرموده و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. من جن و انس را نیافریدم مگر برای اینکه عبادت کنم. یعنی از بابی در ادبیات عرب وقتی میگوین یک جمله منفی اولش بیایه و بعدش هم با استثناء بیایه، این اختصاص میرسانه. معنایش این است که هدف خلقت انسان و جن فقط و فقط برای این است که به عبادت برسن. حضرت علی علیه السلام که در آستانه ولادتش هستیم و این مولودی مبارک را هم تبریک و تهنیت عرض میکنم برای همه مسلمان ها و خصوصا شیعیان جهان، این فرمود یعبدون به معنی یعرفون هست. یعنی خداوند انسان و جن را آفریده برای اینکه به معرفت خدایی دست پیدا بکنه، به معرفت الهی دست پیدا کنه. معرفت الهی برای این است که انسان به کمال برسد. برای خدا عبادت، معرفت سودی نداره و اون چیزی که سود داره که بارها عرض کردیم برای خود انسان است.
یعنی هدف خلقت این است که انسان به معرفت الهی دست پیدا بکنه، معرفت الهی انسان را به کمال میرسد. این نکته اول. نکته دوم این است که وقتی ما تربیت را شکوفه‌سازی استعدادها دانستیم، خداوند برای این که ما به این کمالی که عرض کردیم دست پیدا بکنیم، زمینه ها و استعدادهایی را هم در وجود انسان به ودیعت نهاده با. که اگر ما بر اساس این استعدادها، بر اساس این گرایش ها حرکت بکنیم، به همون جایی میرسیم که خداوند مقرر فرموده. مثلا علما، بزرگان و بعضی از روانشناسان گرایش های برتر انسان یا تمایلات عالی انسان که نوعی از استعداد هست در درون انسان، وقتی اینا رو برشمردن، 4 تا تمایل یا گرایش رو برشمردن، گرایش های زیادی در انسان وجود داره، ولی این 4 تا رو گفتن گرایش های برتر یا به تعبیر عربیش تمایلات عالی. این تمایلات عالی گفتن در هر انسان وجود داره، فطرتاً، فطرت که به معنی خلقت است، یعنی خداوند در خلقتش به ودیعت نهاده، یعنی از روز اولی که انسان آفریده این گرایش ها و تمایلات عالی هم در وجود او هست. پیامبران، خداوند خودش که یکی از مربیان هست، رب العالمین، و در باره پدر و مادر هم ما مربی استفاده میکنیم، درباره معلمان، کسانی که انسان رو در مدرسه امروز روز آموزیش هم هست تربیت میکنن، همه اینها باید این استعدادها را شکوفا بسازن تا به اون مرحله بالا برسن. این استعدادها یا به این اصطلاح دیگر این گرایش ها 4 تاست که عرض کردیم. یکی از این گرایش ها کمال طلبی است. همه انسان ها در صدد این هستند که به کمال برسن. بله. عرفا خیلی جالب فرمودن، گفتن همه انسان ها اصل گرایشش به کمال هست، ولی این کمال گاهی انسان اشتباه میگیره. بله. کمال اصلی خدای منان هست، اما گاهی انسان این کمال در قدرت میبینه، به سمت قدرت حرکت میکنه. گاهی انسان این کمال در پول، سرمایه و امثال اینها میبینه. گاهی انسان این رو در علم میبینه، گاهی در احسن امثال اینها میبینه. و اصل این گرایش شما در هر انسان ببینید وجود داره. صحیح. و نیازی به آموزش هم نداره. خصوصیات این گرایش عالی این است که نه پدر به ما آموخته که شما کمال طلب باشید، نه معلم. ما در مکتب، مدرسه میریم، درس میخوانیم، ولی هیچ کس نگفته که شما این گرایش رو داشته باشید. این گرایش در درون هر انسان است. اگر یک آدمی بی سواد هم باشد، کمال طلب است، کمال گرا است. بنابراین با توجه به این نکته، کمال واقعی و کمال مطلق هم که غیر از خدای منان نیست. اگر ما بیاییم این گرایش رو بر کمال طلبی رو شکوفا بسازیم و بیاییم اصل کمال هم برای انسان ها معرفی بکنیم، این نوع تربیت است، شکوفه‌سازی استعداد هاست که انسان به اون کمال واقعی میرسانه. عرض کردیم وظیفه پیامبران تربیت هست، چون که در آیه مشهور که خداوند در 4 موردی از قرآن این آیه را تکرار فرموده، هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب و الحکمه. یزکی، تزکیه و تربیت به یک معنا است آمده که تزکیه و تربیت، یعنی هدف و پیامبران، هدف از فرستادن پیامبران همین است که انسان تربیت کنه تا به کمال دست پیدا بکند. این یک گرایش. گرایش دوم گرایش حقیقت خواهی یا حقیقت طلبی است. شما در عالم کسی را پیدا نمی کنید که به دنبال کشف حقیقت نباشد، به دنبال رسیدن به حقیقت نباشد. از باب مثال عرض کنم، اگر همینجا ما اینجا نشستیم، کاری داریم، برنامه‌ای داریم، یک صدای بلندی از بیرون، صدای انفجار چیزی از بیرون بلند میشه، همه ما حرکت میکنیم تا ببینیم چی بود، چی شد، و دوست داریم بدانیم چی شد. اگر یک کسی بیاید به ما بگوید
ما قسم یاد میکنیم که هیچ ربطی به شما نداره. میگی درست ربطی نداره. ما میخوایم بدانیم. خود دانستن حقیقت برای یک انسان، برای هر انسان یک گرایش است. که انسان میخواد به این حقیقت دست پیدا بکند. این در اصل برای این است که انسان به حقیقت مطلق برسه. این حقایقی که در عالم میبینیم، این حقایق حقایقی محدود، حقایقی زودگذر است. ولی باز هم وظیفه پیامبران، وظیفه مربیان، وظیفه همه این است که انسان را وقتی میخواهند تربیت بکنند و استعدادهایی که در درون او وجود دارد شکوفا بکنند، باید بگونی او را تربیت بکنند که به حقیقت مطلق یا به تعبیر دیگر به خدا برسد. اگر انسان به خدا رسید، به حقیقت رسید، اون زمان است که این گرایش به اصطلاح کم کم میشه. البته از ظاهرن وقت تمام هست. سومین گرایشی که خیلی خلاصه عرض بکنیم، گرایش به پرستش است. امروز خیلی از باستان شناسان، کسانی که تاریخ بشریت رو بررسی کرده اند، اینا همه گفتند در طول تاریخ بشر، از زمان پیدایش انسان تا زمان ما، همه انسان ها پرستشگر بودند. منتها بعضی از انسان ها خدا رو می پرستیدن، بعضی از انسان ها مثل زمان ما با خورشید پرستن، بعضی گاو پرستن، بعضی دریا پرستن، بعضی یک چیز. ولی این که اینها رو می پرستند، موجودات مختلف می پرستند، دلیل بر این است که اون گرایش پرستش در وجود انسان هست. می خواهد منتها برای این که چون پیامبران از آموزه های درست دینی و امثال اینها دور شدن، به جای خدا آمدن گاو به پرستش گرفتن یا امثال اینا. تشکر میکنم آقای دکتر زنده و سلامت باشن. نکات بسیار خوبی بود در رابطه با اصل تربیت و ای که چه رابطه‌ای میتونه با کمال داشته باشه. من به فرموده شما کمال حقیقی و واقعی خداوند مهربان است که به صورت ذاتی در وجود هر انسانی هست که گام به سوی این حقیقت برمیداره در طول حیات خود. ممنون از شما. اگر موافق باشین ادامه یه صحبت بگذاریم برای بخش دوم انشالله. و همکنون شاید میان برنامه خیلی کوتاه باشه. عزیزان از همراهی شما هم تشکر میکنم. شاهد میان برنامه باشیم و بخش دوم و ادامه یه صحبت ها. تشکر از همراهی شما و خوش آمد میگم با ادامه برنامه روی خط زندگی. امروز چهارشنبه است و در رابطه با خانواده قرآنی گپ میزنیم. موضوع ما مشخصا در رابطه با اهداف تربیت در خانواده قرآنی هست و در ابتدای برنامه اشاره بود به مسئله تربیت و رابطه ای که میتونه با کمال انسانیت داشته باشه. آقای دکتر تشکر از صحبت‌های شما. فکر می‌کنم یک گزینه دیگر باقی مونده از این صحبت‌ها، این رو جمع کنیم و انشاءالله بریم سراغ پرسش بعدی. عرض کردیم که برای این که انسان به کمال برسه، که اهداف تربیت و اهداف خلقت انسان تشکیل می‌دهد، باید انسان در درون خود یک گرایش داشته باشد که تا به اون سمت حرکت بکنه. به همین جهت است شما ببینید انسان تربیت پذیر است. و اگر هم ما حیوان گاهی میگیم حیوان رو تربیت میکنیم، اون در همون حدی خیلی پایینش. ولی انسان تربیت معنوی، تربیت الهی، تربیت کمالگرا برایش امکان پذیر است. به همین خاطر گفتیم خداوند منان در درون انسان برای رسیدن به کمال مطلق، رسیدن به قرب الهی، چهار تا گرایش یا گرایش برتر یا تمایل عالی رو در نظر گرفته که عرض کردیم عبارت بودن از حس کمال طلبی. بله. که انسان کمال طلب است، چه خدا در درونش این نهاده، کسی هم به او یاد نداده، نه مادر، نه معلم، نه پدر، نه هیچ کسی دیگه. دومین گرایش حس حقیقت خواهی بود که مثال زدیم که اگر
همه انسان ها به دنبال این است که حقیقت را بدانند، ولو یک حقیقت، یک صدای، یک چیزی. سومین حسی که ما عرض کردیم حس پرستش هست. حس پرستش در همه انسان ها وجود دارد. تاریخ هم گواه این مسئله است. باستان شناسان هم این مسئله را تایید کردند. سنگ نوشته هایی که از زمانهای دور و گذشته خیلی دور از عصر حجر باقی مانده باز هم نشانگر این است که انسانها پرستشگر بودن. بدون پرستش اصلا انسان نمیتواند آرامش داشته باشد. به همین خاطر است که انسان در سایه پرستش احساس آرامش میکند. به همین خاطر عرفا هم یک نکته ای را که گفتن این است که اصل پرستش برای این است که انسان خدا را بپرسته. ولی خب بجای این که چون پیامبری نبوده یا دسترسی پیدا نکرده انسان ها منحرف شدن. بجای خدا که عرض کردیم گاو پرستش گرفتن، چیزی دیگه را قدرت پرستش کردن، همون چیزایی که امروز در جهان هزاران هزار مذهب وجود داره، از ستاره و خورشید و ماه و انسان و اعضای بدن و دریا و امثال اینها میپرستن. حتی مجسمه های مختلف که عرض کردیم بیش از هزاران هزار وجود داره. به همین خاطر از جمله علامه اقبال وقتی مسئله پرستش مطرح میکنه اونجا خیلی جالب فرموده، میگه ذوق حضور در جهان رسم صنمگری نهاد، عشق به دوش میکشد این همه، عشق فریب میدهد جان امیدوار. میگه اصل پرستش برای این است که تو هستی، خدا رو میگه ذوق حضور هست، خدا وجود داره. چون خدا هست ما پرستش میکنیم، به سمت پرستش حرکت میکنیم. مثل این که چون آب هست ما احساس تشنگی میکنیم، اما این آب اصل این است که انسان باید این تشنگی رو با آب زلال برطرف کنه دیگه. ولی گاهی ما آب گندیده میخوریم، گاهی آب ناسالم برای رفع تشنگی استفاده میکنیم. در حس پرستش هم همین است. ایشان میگه چون خدا هست اصل پرستش به وجود آمده. ولی به جای این که خدا را پرستش بکنن منحرف شدن، بت گرفتن. اصل گرایش از اون است که عشق به خدا وجود داره. به تعبیری حتی میگه داستان شیرین و فرهاد را اینجا میاره، میگه اگر تیشه اگر به سنگ زد این چه مقام گفتگوست، عشق به دوش میکشد این همه کوهسار. میگه این که قدرتی که به اصطلاح فرهاد برای رسیدن به معشوق شیرین هم کشید، این همه کوه بیستون سوراخ کرد تا برسه به معشوقش، این قدرت فرهاد نبود، بلکه قدرت عشق اون کشش و میلی به این بود که برسد به اون کسی که باید میرسید. لذا اصل عشق و اصل علاقه، اصل پرستش برای خداست که انسان برسد. و هدف تربیت خانواده قرآنی هم یکی از همین است که انسان با این گرایشی که وجود دارد بکشاند به سمت خدای منان که او را بپرستیم، معبود واقعی اوست. چهارمین گرایشی که فرمودن گرایش زیبایی دوستی است. شما در عالم کسی رو نمیبینید که زیبایی رو دوست نداشته باشد. مردم خانه زیبا رو دوست دارن، همسر زیبا رو دوست دارن، موتر زیبا رو دوست دارن، هر چیزی که زیبا باشد دوست دارن. حالا درباره این که زیبایی چی هست، خب نظریات مختلفی وجود دارد که یکی از نظریات مشهور این است که زیبایی یعنی تناسب. هر چیزی که مثلا چیزی در جای خود باشد، چیزی برگی، به همین خاطر کاریکاتور شکل گرفته. اگر سر متناسبی با بدن نباشه کاریکاتور، سر بزرگ بنویسد، بله، یا برعکس بدن بزرگ سر خورد، این میشه کاریکاتور. اگر برخلاف این متناسب بود، سر متناسبی با بدن، چشم متناسبی با صورت، امثال اینها، این میشه زیبایی. زیبایی در همه عالم وجود داره و هر انسانی در این عالم به دنبال این است که به زیبایی برسه. زیبایی دوست داره، کسی هم به اون نیامخته، نه پدر، نه مادر، نه معلم، هیچ کس. ولی زیبایی حقیقی، زیبایی مطلق جز خدا نیست. این حس در درون انسان که وجود دارد
و انسان هم تربیت میشد برای این است که به اون زیبایی مطلق برسه. دقیقا. که زیبایی مطلق خدای منان هست. بنابراین با توجه به این عرایزه که عرض شد، هدف خلقت هم این است که به کمال برسد. هدف تربیت خانواده قرآنی هم این است که به کمال برسد. ما انشاءالله در جاش عرض خواهیم کرد که در دعاهایی که ما از خود قرآن کریم حکایت میکند این است که خدای ما را فرزندانی عنایت کن، ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعیون و جعلنا للمتقین اماما. میفرماید که فرزندان و خانواده ای به ما عنایت کن که نور چشم باشد. نور چشم یعنی چی؟ یعنی اینکه انسان به او بتاند افتخار کند، سالم باشد و سمت کمال، به سمت زیبایی، به سمت خوبی حرکت کند. زیبایی که همش زیبایی ظاهری نیست، زیبایی اخلاق هست، زیبایی گفتار هست، زیبایی رفتار هست. شما یک آدمی مؤدبی را میبینید میگین چقدر زیبا رفتار داره. یک آدم خیلی عبادت میکنه چقدر زیبا رفتار خوبی در مورد عبادت داره. لذا به همین خاطر است که ما وقتی که از خدا فرزندم میخواییم، بر اساسی که این حکایت آمده، بزرگان از خدا این رو میخوان: ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعیون، نوری چشم باشه. واقعا ما که حتی غیر مسلمان، حتی انسانایی که باور به و اعتقادی به مسائل معنوی هم ندارن، اگر یک فرزندی داشته باشن که مؤدب با اخلاق معنویت گرا هست، دوست داره. چون این همون چیزی است که هدف تربیت خانواده قرآنی هست. و در آیات دیگری هم که در این زمینه فراوان هست، وقتی به پدر و مادر هم دستور داده، دستور این است که شما وقتی فرزندان را تربیت میکنین کاری بکنید که قو انفسکم و اهلیکم، خانواده و فرزندانت را نار و از آتش، یعنی وقتی آتش که خداوند انسان در آتش نمیندازه، این عمل کرده انسان است، نحوه تربیت انسان است که انسان به سمت جهنم سوق میدهد یا به سمت بهشت. لذا خود هدف از تربیت خانواده قرآنی این است که انسان به این سمت معنویت گرایی، به سمت کمال گرایی و در کل کمال مطلق، زیبایی مطلق و معبود مطلق جز خدا نیست. بنابر این انسان هدف تربیت دینی و خانواده قرآنی این است که ما فرزندانی را تربیت کنیم که به سمت خدا در حرکت باشد. این می شود اهداف تربیت. مصادیقی که شما اشاره فرمودید در پیوند به مسئله تربیت در خانواده قرآنی نقطه اشتراک بسیار زیبایی داشت و همگی خلاصه میشد به خداوند مهربان. بله. و اگر بخوایم در عملی مسئله نشان بدیم، مسئله توحید هست. احسن. ما با توحید میتونیم به او حقیقت زندگی و هدف متعالی که برای خلقت در این کره خاکی داریم دست پیدا کنیم. احسن. و اینگونه است که موجبات رضایت خداوند با چنین نوع بندگی و نگرشی هم ایجاد میشه. تشکر از صحبت‌های بسیار زیبا و ارزشمند شما، واقعا نکاتی قابل تأمل یاد گرفتیم. اگرچه ما مایل بودم که نکته دوم هم در بخش دوم به بحث و گفتگو گرفتش، خیره در بخش سوم این موضوع رو انشالله میپردازیم بعد از دیدن میان برنامه. دوستان عزیز ارجمند، از همراهی شما هم تشکر میکنم. در پیوند به انواع اهداف تربیت در خانواده قرآنی اشاراتی خواهیم داشت با توجه به زمانی که در دسترس هست، اما قبل از اون شاهد میان برنامه ای باشیم. تشکر میکنم از همراهی شما عزیزان، در خدمتتان هستیم با اهداف تربیت در خانواده قرآنی بخش اول و دوم. چهار مصداق بسیار زیبا که گرایش ذاتی هر انسانی هست و نقطه وصل
چنین اهدافی، توحید در عمل و پرستش خداوند مهربان و توجه به اینکه حضور خداوند در تمام ابعاد و جنبه های زندگی حس کنیم هست که انشالله این نکات بتونه مورد توجه و تأمل شما قرار بگیره که بتونیم با تفکر هرچه دقیق تر پیرامون این مسئله سعی بر ایجاد یک خانواده قرآنی با نظام زیبای قرآن کریم باشیم. آقای دکتر تشکر از صحبت‌های شما، واقعا بهره‌مند شدیم. اهداف تربیت در خانواده قرآنی ممکن هست که انواع مختلفی هم داشته باشه. در خدمت شما هستیم، اشاره داشته باشید. ببینید، ما برای تربیت و خلقت انسان یک هدف کلی را بیان کردیم که اون رسیدن به کمال مطلوب یا به کمال مطلق. وقتی ما بخوایم به این هدف برسیم، خب با یک گام نمیشه حرکت کرد. باید انسان رابطه او برای رسیدن به کمال و رابطه او با کمال مطلق واسطه وجود داره. این واسطه ها را برای اینکه پر کنیم، یک سری اهداف دیگری را ما در نظر میگیریم. به همین خاطر وقتی که علمای تربیت آمدن اهداف تربیت بیان کردن، انواعش بیان کردن، گفتن ما دو نوع هدف داریم. یکی اهداف میانی، بعضی از حتی سه نوع گفتن، اهداف مقدماتی، اهداف واسطی یا میانی و اهداف غایی یا نهایی. ما خیلی به مقدماتی نمیپردازیم. ما فکر میکنم اهداف مقدماتی و واسطی یکی باشه. به همین خاطر ما خیلی به مقدماتی توجه نمی کنیم. در واسطی اهداف مقدماتی هم وجود داره. در اهداف واسطی گفتن یا اهداف میانی گفتن انسان برای اینکه به کمال مطلق دست پیدا بکنه، باید در این عالم باید یک سری اعمال را، یک سری رفتار را، یک سری روابط را باید درست تنظیم بکنه. که اون انواع روابطی که اهداف واسطی یا میانی تربیت به حساب میاد این است که انسان اولین رابطه رابطه است که با خودش باید داشته باشه. رابطه خود با خود، رابطه با خود. خودش با خودش باید. مگر میشه رابطه خود با خود؟ بله. اگر انسان یک انسانه با توجه به اهداف کلی و غایی تربیت، اگر بیاید رابطه خود درست نکنه، با اون سمت در مسیر، در اون مسیر حرکت نکنه، این آدم به مقصد نمیرسد، به هدف نمیرسد. لذا اولین رابطه، رابطه درست با خودش است. اگر یک انسان میه وابسته به یک مواد میشه، به تعبیر معتاد میشه، این آدم در حقیقت رابطه درست با خودش پیدا نکرده، چون اون نیازمندی هایی که داشته برطرف نکرده، نیازمندی هایی که نیازش نیست به سمتش رفته، پس رابطه درست با خودش نداشته، در حق خودش ظلم کرده. اگر کسی مثلا به سمت معنویت حرکت نمی کنه، این آدم نیاز داره که به این سمت حرکت کنه. ولی اگر خود انسان با عمل کرد خود، با رفتار خود، خود مانی از رسیدنی به این نیاز بشود، یعنی رابطه درست با خودش برقرار نکرده. لذا به جایی که بخواهد این انسان به کمال برسد، چون ما شاید عرض کرده باشیم که کمال هر چیزی نسبت به خودش هست دیگه. کمال یک درخت در این است که خوب میوه بده. میوه بده، بارور شد. بله، یک درخت میوه اگر خوب میوه نداد، میگیم به کمال نرسید. چون هدفش این است که میوه بده. اگر انسانم در این عالم رفت به چیزهای گرفتار شد، نیازمندی هایی را برطرف کرد که اون نیاز او را به اون هدف غایی نمیرساند، در حقیقت رابطه خوبی با خودش برقرار نکرده. مثال برای این زمینه خیلی فراوان هست که انسان ها گاهی به جای اینکه رابطه درست با خودش برقرار کنه، بر خودش ظلم میکنه. به این معنی آقای دکتر که ما اون مسئولیت و رسالت احسن. عظیمی که بر دوش ما است به عنوان خلیفه خدا بر زمین فراموش کردیم. در چه موقعیتی؟ پس بنابراین رابطه درست با خود برقرار نکردیم. این یک نوع رابطه. رابطه درست، رابطه دوم این است که ما
با دیگران رابطه درست داشته باشیم. ما در جامعه زندگی میکنیم. وقتی که فرد در جامعه زندگی میکند، شما ببینید در منابع اسلامی اینقدر توجه به خدمت به دیگران، خدمت به خلق و برآوردن حاجات مؤمن امثال اینها کردن. امروز بنده یک حدیثی در جای خواندم، این حدیث خیلی جالب بود. حضرت رسول گرامی اسلام می‌فرماید کسی که حاجت مؤمن را برطرف میکنه، این برتر از یک ماه روزه کامل است، از اعتکاف یک سال یا یک ماه برتر است، یک برآورده کردن حاجت یک مؤمن. چرا؟ برای اینکه انسان خدا آفریده در عوض خواسته که رابطه درست با دیگران برقرار کنه. شما در مسائل اخلاقی از علما بزرگان شنیدید که گفتند که حق الناس بالاتر از حق الله است. چرا؟ برای اینکه رابطه درست با دیگران خیلی مهم است. ما نباید حق دیگران رو ضایع بکنیم. در رابطه با دیگران باید اون رابطه به گونه‌ای تنظیم بشود که انسان به این سمت کمال سوق بده. وقتی انسان به در رابطه با دیگران به سمت کمال حرکت میکنه که حق دیگران رعایت بکنه، در اونا در رابطه با اونها رابطه خوبی داشته باشد. سومین رابطه، رابطه با طبیعت هست که البته اینم خیلی بحث مفصلی داره که در اسلام واقعا چقدر، حتی یک حدیث بسیار جالبی داریم که حضرت رسول فرموده کسی که شاخ یک درخت را بدون جهت میبره مثل این است که بال فرشته را قطع کنه. خیلی شاعرانه، خیلی عجیب و غریب هست. ما ببینید درباره حیوانات چی حق و حقوقی داریم، درباره طبیعت، درباره همه اینها، اینا اهداف واسطی هستند و ظاهرا وقت تمام هست. همینطور رابطه با خدا که اینها رو درست تنظیم کنیم به عنوان رابطه واسطی تا رابطه چی هدف غایی که همون کمال مطلوب باشد برسیم. از اینکه مفصل نشد ببخشید. تشکر میکنم از صحبت‌های شما. با پایان برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر، خداوند یار و مددگار همه شما.